دقیقا همین جایی که الان وارد میشه. اینجا احتمال اینکه گشت هم بیاد شبیه و اوف چه بوی تنفری میاد. امشب قراره که کنیم. داریم میریم یکی از مخوفترین جای استانی هست. کجا؟ نمیدونیم. آفرین. هنوز معلوم نیست کجا داریم میریم، ولی خب فعلا الان ساعت 11:30 تقریبا نزدیک به 12 شبه. بچه‌ها گوش نشونه. گوش نه کی دارم نمیده. اول داریم میریم اکیپزی غذا بخوریم به همراه آقا علی. سلام. آقا پوریا. سلام. حالا کجا بریم جدی؟ بذار غذا بخوریم. میگن در مورد خدا یه بار باشه کم گرسنه صحبت کن، یه بار باشه کم یه روزی آقا خرگوشه بعدی تو سوراخ موشه گفت علی کلاس شوخی میری؟ نه کلاس شوخی میاد. خب قرار شد که بریم کجا؟ آقا پوریا پیشنهاد کجا بریم؟ نمیدونم کاروانسرای حوالی یزد یه کاروانسرای قدیمیه که بچه ها میگن اگر بری اونجا پنیک میشه. الان هیچی نمیخواد جهت مثلا مقابل با شیاطین. بسم الله. میدونی ترسناک داری اینجا کجاه؟ ترسناک داری جا اونجاییه که صبح بلند میشه میبینی نوکاری رایدی داره بهت زنگ میزنه. این هدلاید روز کردن اینجا رو خاموش کن. خاموش کن. فقط هدلایت ها خاموش کن. اینجا برسیم به یه کاروانسره، یه طرفش سمت راستمون یه آبم باره که پله بخوره بره پایین، یه سمت چپمون هم یه کاروانسره. دقیقا همین جایی که الان وارد میشه. اوه پشمام. یا خدا. اوه نرو بسه من از همینجا پانیک شدم. مخوفای پیاده شم بشه شیشه رو بکنم بالا. کجا باشه بره؟ این تو این تو سمت چپ، این پایین پایین هم تو میتونی. این پایین اگه رفتی من خودم برد حضرت صاحب میخرم. معلوم نیست تهش معلوم نیست. بیاد برم دیگه. خب بریم. مخوفای نه بیاد برم. آره من گوه بخورم با ایسا پیادش دیره خوف کنه بیفت. بیاد برم. تو ما پیاده نه جدی بیاد برم. نه بابا بیاد برم بعد. خب تو پیاده شما ازت فیلم میگیره. لاشیا خب بیاد با هم برم. تو برو. نه اونجا مثلا رسولا گشت بیاد بله سر. گشت اینجا رد بشه مرتبا. بخاطر اینکه زیاد میان گنج در بیارن. من توش هم که بیدی سوراخ یه بار تو روز که اونم دمو کش رفتم یه قصد سوراخ ما خود یه نهارم گنج در بیارم. ما دارم ویدیو هم نشونه جناب سلام. حالا بس پیشنم پشت فرم یا نه؟ پیشه پشت فرم چه کنی؟ که اگه جه من نتونه رو جن اومد خود ما تو مترسیم ما مترسیم. بیا برم. بذار من برم. بچه یه جسم آهنی داری؟ بیا برم. درو ببر. چی؟ جسم آهنی. جسم آهنی چگاهش کنیم؟ ها مرفی. این جسم آهنی به خدا این آلمینیومه. جسم آهنی برای چی؟ بکنم من حاجی میترسم. جن اومد از جسم آهنی. بگه فقط جن ممکنه توش بشه. آقا ببینید اینجا احتمال اینکه گشت هم بیاد شبیه و اوف چه بوی تنفری میاد. نه بوی اوف یک گند لاشی میاد. گمیا؟ گند لاش. به چه بوی لاش میاد هم؟ بوی لاش میاد کس خالی؟ نزدیکش که میری بچه ها کاش که میتونست همین بورو باتون به اشتراک بذارم. بچه ها قسمت نبود که ما برم، یعنی همراهی نکردن که برم. اگه جای پرتنت بود خودت داشتی فرار میکردی. قرار شد برم جای دیگه. من رنگ ان نشسته روم هنو تا دمش رفتم برگشتم. آقا من عذرخواهی میکنم ازتون. واقعا جرئت نمیکنه آقا. واقعا اگه کسی جرئت میکنه بیاد با هم بره. واقعا ما ترسید. قرار بود این ویدیو ترسناک باشه ولی متاسفانه ما تا همین جاش که رفتم
نمیتونیم آقا نمیتونیم. برن نجاتیه. آقا میرجل اینجا کجا؟ قل. بیاد بریم قل. درش بسته آجی. یه نورایی از توش میاد. او سلام. آجی درش بستم. میگم من با چی بستم؟ زهر بود. به ما پاستیل بخوره.